سلام دوستان. اگه صدای من رو میشنوین، امشب مهم نیست داستان چیه. مهم اینه که کنار هم آروم میگیریم. اینجا داستان شبه و تو مهمون این قصه ای. خوشحالم که امشب با هم هستیم. داستان از کشور ژاپن و داستان کهن قدیمیه. روزگاری در کشور ژاپن مردی زندگی میکرد که ستارو نام داشت. ستارو به معنی ثروتمنده. البته اون مرد ثروتمندی نبود، اما زندگی خوب و راحتی داشت. ستارو با ثروتی زندگی میکرد که از پدرش براش به ارث مونده بود. به همین دلیل زیاد به کار و سرمایه و پیشرفت فکر نمیکرد تا اینکه به سن 33 سالگی رسید. روزی بی هیچ دلیل به فکر بیماری مرگ افتاد. فکر مرگ به سرش افتاد و از این فکر سخت ترسیده بود. ستارو با خودش میگفت ای کاش میتونستیم 700-800 سال زندگی کنیم، اما هیچ وقت بیمار و ناتوان نمیشدیم. واقعا که عمر انسانها خیلی کم و کوتاهه. ستارو به خیلی چیزا فکر میکرد تا راه رسیدن به عمر خیلی طولانی رو پیدا کنه. فکر میکرد اگر با قناعت و سادگی زندگی کنه طول عمر بیشتری خواهد داشت. اما خیلی حکایت ها در مورد زندگی انسانهایی خونده و شنیده بود که عمرهای چندان ساله داشتن، حتی چند هزار ساله. مثلا یه جایی خونده بود شاهزاده یاماتو 500 سال زندگی کرده بود. ستارو افسانه شینشینکو و داستان امپراتور چین رو بارها و بارها خونده و شنیده بود. شینشینکو قدرتمندترین فرمانده چین بود. کاخهای باشکوه و زیادی داشت. دیوار چین رو هم ساخته بود. شینشینکو به هر چی دلش میخواست میرسید. اما با وجود همه اون ثروت و قدرت بیپایانش، دربار باشکوه و درباریان فراوان و وزیران خردمند، ولی بازم خودش رو فردی بدبخت میدید، چون میدونست بالاخره هرچقدرم عمر کنه ولی باز روزی میمیره. هرچی داره رو از دست میده. شینشینکو هر شب موقع خواب براش حروم میشد و هر روز و شب فقط به فکر مرگ بود. حتی لحظه آروم و قرار نداشت. او تنها یه آرزو داشت که ای کاش میتونست آب حیات رو به دست بیاره تا خوشبخت زندگی کنه. بالاخره روزی امپراتور درباریانش رو صدا زد و از اونا پرسید کسی میتونه آب حیات رو برام پیدا کنه و بیاره؟ همون لحظه اکسیر زندگی بخش رو ازشون خواست که سالها بود چینی‌ها در موردش زیاد گفته و نوشته بودن. یکی از پیرترین درباریانش گفت در دور دست‌ها و در اون طرف دریاها سرزمینی به افق نام داره. در این سرزمین پارسیانی زندگی می‌کنند که از اسرار آب حیات با خبرند. بعد با اطمینان گفت که شنیده هر کسی حتی جرعه‌ای از اون آب حیات رو بنوشه عمرش جاودانه میشه. امپراتور با شنیدن حرفای پیرمرد فرمان داد تا راهی سرزمین افق بشن. اونجا پارسیان رو بیابند و پیاله از اون آب حیات اسرارآمیز رو براش به ارمغان بیارن. او یکی از بهترین کشتیاشو به اون پیرمرد سپرد و بعد کار آزموده ترین ملوانهاش رو با گنج‌های زیاد به سوی سرزمین افق روانه کرد تا به پارسیان بره و پیشکش کنه تا آب حیات رو از اونا طلب کنه. پیرمرد به طرف کشتی رفت و ملوانها باد
اونها رو برافراشتن و به سمت سرزمین افسانه‌ای روانه شدند. اونها رفتن، ولی هرگز بعد از اون به نزد امپراتور برنگشتن. گفتن کشور ژاپن معدنی داره که همون معدن پارسیانه که راز آب حیات رو با خودش داره. از اون موقع پیرمرد به اونها رفته و به اونها پیوسته. ستاره سعی کرد که خودش بره و پارسیان رو پیدا کنه. اگه میتونست که یکی از اونا بشه به آب حیات دسترسی پیدا میکرد. اون از کودکی شنیده بود که پارسیان در کوهی به نام کوه فوجی زندگی میکنن. اونم در بلندترین قله کوه. دیگه معطل نکرد. رفت و خونه‌اش رو به بستگانش سپرد و راهی سفر شد. ستاره رفت و رفت. کوهستان‌ها رو یکی یکی پشت سر گذاشت تا به بالاترین قله‌ها صعود کرد. همچنان پیش رفت، اما هرگز با هیچ پارسایی برخورد نکرد. سرانجام پس از روزها سرگردانی و سردرگمی در سرزمینی ناشناخته به یه شکارچی برخورد کرد. از شکارچی پرسید آیا از پارسیانی که میگویند آب حیات با خود دارند چیزی میدونی؟ مرد گفت چیزی نمیدونم، ولی به ستاره پیشنهاد داد که برد و مراقب راهزنی باشه که در اطراف اونجا زندگی میکنه. سردسته 300 تا راهزن دیگه هم هست. با این موضوع ستاره ناامید شد و فکر کرد که ادامه این پرسجو کار احمقانه‌ایه. تصمیم گرفت که به زیارت جوگوما بره. جوان وقتی که به پرستشگاه جوگوفو رسید 7 روز و 7 شب در اونجا نشست و التماس میکرد که اون پارسیان رو بهش نشون بدن تا به اون چه که در طلبش اومده دست پیدا کنه. نیمه های 7 شب همچنان که در برابر معبد زانو زده بود و سر بر آستان گذاشته بود دروازه اندرونی گشوده شد. جوگوفو در ابری درخشان برابرش پدیدار شد. او جوان رو به پیش خودش صدا زد. ای مرد جوان، هر آنچه که تو از من میخواهی سخت و خودخواهانه است. چنین آرزویی آسان برآورده نمی شود. تو فکر میکنی که با پارسا شدن میتوانی آب حیات را به دست بیاری؟ اما گمان نمی کنم که هرگز بدونی زندگی پارسیان که تارک دنیا شدند و سخت و دشوار است را تحمل کنی. اونا یک پرهیزگار و دست شسته از دنیا هستن و فقط میتونن با خوردن گیاهان رفع گرسنگی و تشنگی کنن. یه پارسا باید چنان دست از دنیا و دلبستگیاش بکشه که دلش به پاکی و بیالایشی و هر گونه خواهش‌های نفسانی آزاد بشه. پس از تحمل چنین سختیایی کم کم از احساس سرما و گرسنگی و پیکرش سبک میشه و فارغ میشه. اون موقع میتونه روی مرغای هوا بشینه و در آسمون پرواز کنه یا بر آب دریا راه بره. ولی ای جوان، تو به زندگی آسوده و پر زرق و برق دنیا عادت کردی. حتی مثل مردم عادی هم نیستی. تنپرور و راحت طلبی. هرگز تحمل سرما و گرما رو نداری. هرگز نمیتونی پای برهنه راه بری یا با لباس نازک زمستون رو سر کنی. فکر میکنی میتونی سختی های زندگی این چنینی که پارسایان دارن رو تحمل کنی؟ البته من در این 7 روز و 7 شب به درخواستهای تو پاسخ دادم. صدا تو شنیدم.
راه دیگه ای پیش پات میذارم. تو رو به سرزمین عمر جاودان میفرستم. جایی که از مرگ هرگز خبری نیست و مردم اونجا تا ابد زنده هستن و زندگی میکنن. جو گفت و رفت. دونای کوچیک کاغذی در اختیار اون جوون گذاشت. بهش گفت بر پشت پرنده بشینه و ستاره هم فرمان برد. اون پرنده کاغذی در برابر دیدگان ستاره چنان بزرگ شد که تونست به آسانی بر پشتش سوار بشه. بعد پرنده بالهاشو باز کرد و در آسمون اوج گرفت. از فراز کوهستان ها گذشت و به فراز آسمان ها رسید. ستاره ترسیده بود، ولی کم کم به اون پرواز نرم و پرشتاب عادت کرد. هزاران فرسنگ جلو رفتن. پرنده حتی لحظه ای هم برای استراحت یا خوردن غذا وای نایستاد. جای شگفتی نبود. یک پرنده کاغذی که خسته یا گرسنه نمیشه. اما عجیب بود که اون جوونم خسته یا گرسنه نشد. عاقبت بعد از چند روز پرواز کردن به جزیره‌ای رسیدن. پرنده مسافتی رو درون خشکی پرواز کرد. بعد به زمین نشست. همین که ستاره از پشت پرنده پایین اومد، پرنده دوباره تا خورد و کوچیک شد و به داخل جیبش پرید. جوان با کنجکاوی و شگفتی تمام به اطراف خودش نگاه میکرد تا ببینه سرزمین مرگ چگونه جاییه. اول رفت و گوشه و کنار جزیره رو دید. بعد به درون شهر رفت. همه چیز براش ناآشنا بود، اما به نظرش مردم اونجا خیلی خوشبخت زندگی میکردن. تصمیم گرفت که همونجا بمونه. رفت در یکی از مهمانسراهای اونجا اتاقی گرفت. صاحب مهمانسرا مرد مهربون و خوش صحبتی بود. وقتی که جوون بهش گفت در اون شهر مهمانه و غریب تصمیم داره که سالها اینجا زندگی کنه، بهش قول داد که تا جایی که میتونه کمکش کنه. اینطور شد که مرد جوان به خواستش رسید و از اون به بعد به یکی از شهروندان شهر جاوید ملحق شد. جایی که مردمش تا به اون روز هیچ کس در اون شهر نمرده بود و حتی بیماری ناشناخته ای هم نگرفته بودن. در واقع اونا مرگ و بیماری رو اصلا نمی شناختن. راهبه هایی که سالها در دریا سفر می کردن و باد و امواج اون رو به سرزمین کشونده بودن، از سرزمین زیبایی به نام بهشت براشون سخن گفته بودن. جایی که دلهای آدما از شادی و خوشبختی و سعادت سرشار بود. اما تنها از مرگ هیچی نمیدونستن. اون مرگ از دروازه های اونجا حتی گذر نکرده بود. این سنتی بود که سالیان سال در سرزمین ابدی قرار داشت. هیچ کس کلمه مرگ رو نمیدونست و نمیفهمید، به جز اینکه دروازه‌ای هست به نام بهشت. برخلاف ستاره و ساکنان اونجا، به جای اینکه از مرگ بترسن، برای رسیدن به مرگ روز شماری میکردن. مرگ رو کلمه دلپذیر میدونستن. مردم همه از زندگی یه نواخت و طولانیشون خسته و دلزده شده بودن و تنها آرزو داشتن که روزی برسه و اونا به سرزمین خوشبختی برن. جایی که بهشون معرفی شده بود و سالها پیش راهبان در مورد اونجا براشون سخنان زیادی گفته بودن. ستاره این حقایق رو خیلی زود فهمید. در اونجا همه چیز وارونه بود. آرزو داشت از مرگ فرار کنه و با شور بسیار به اون سرزمین عمر جاودان اومده بود. اما میدید مردم اونجا خود رو محکوم به نمردن میدونن. اونا آرزوی مرگ داشتن و
مردن رو یه سعادت میدونستن. عجیب ترم این بود که هرچی مردم زهر میدونستن اونجا خوراکی بود. زهر رو با اشتیاق هرچه تمومتر میخوردن تا بلکه بمیرن و به بهشت برن. اما چیزایی که در کشورهای دیگه کشنده بود در اون مکان عجیب بی تأثیر بود. کسانی که زهرا رو میخوردن به جای اینکه بدتر بشن برعکس حالشون بهتر میشد. ثروتمندای اونجا حاضر بودن تمام ثروتشون رو بدن در مقابل چند صد سال از عمرشون کوتاه‌تر بشه. زندگی ابدی و یک نواخت اونا خسته کننده شده بود. اما ستارو خیلی شاد بود و فکر میکرد هرگز از این زندگی خسته و دلزده نمیشه. او آرزوی مرگ را کفر بزرگی میدونست. در اون روزها تنها مرد خوشحال اونجا ستارو بود و آرزوی زندگی چند هزار ساله و لذت بردن از زندگی طولانی رو داشت. ستارو خیلی زود کاری برا خودش دست و پا کرد. رفت و به بازرگانی مشغول شد. فکر برگشتن به زادگاهشم از سر خودش بیرون کرد. اما همچنان که سالها میگذشت کارها آنچنان که آرزو داشت پیش نرفت. در بازرگانی خسارت زیادی دید. با همسایگانش درگیری زیادی پیدا کرد. مشکلات اونو رنجیده خاطر کرده بود. زمان مثل تیری که از کمون میگذره میگذشت و همونطور یک نواخت 400 سال عمرش سپری شد. عاقبت ستارو از زندگی اونجا خسته شد. برا دیدن زادگاهش دلتنگ شده بود. هر قدر پیش میرفت دلزده تر میشد و فکر میکرد تا ابد زندگی کردن در اون مکان کاری عبث و بی خودی میشه. ستاره روزها در فکر گریختن از اون شهر و رهایی از اونجا به اون پیرمرد التماس میکرد. همون پیرمردی که زمانی ستاره آرزوی گریختن از مرگ رو داشت و بهش التماس کرده بود. ستاره شب و روز التماس کرد. دست به دعا برداشت. از اون پیرمرد درخواست میکرد که اونو دوباره به شهر و دیار خودش برگردونه. هنوز نیایشش تموم نشده بود که پرنده کاغذی از جیبش بیرون پرید. با اینکه سالها از اون جریان گذشته بود ولی پرنده کاغذی هیچ آسیبی ندیده بود. دوباره بزرگ و بزرگتر شد. اونقدر بزرگ که حتی مردی بزرگ میتونست بر پشتش سوار بشه. جوان رفت و پشت پرنده نشست. پرنده دوباره پرهاشو باز کرد و بر فراز دریا به پرواز در اومد و به سوی کشور ژاپن پیش رفت. ولی سرشت آدمیان اینطوره که وقتی پشت سر خودشون رو نگاه میکنن و اون چه بر پشت سر خودشون باقی میذارن فقط افسوسه. بیهوده تلاش کردن پرنده رو از رفتن باز نداشت. اما پرنده در مسیر خودش پیش میرفت. هزاران فرسنگ راه رو پیمود. اونا رفتن تا اینکه طوفانی در گرفت و باران تندی شروع به باریدن کرد. پرنده کاغذی از آب بارون خیس شد. چروک خورد و به درون دریا افتاد. ستاره نیز با اون به دریا افتاد. اون که از مرگ و فکر خفه شدن تو آب ترسیده بود با صدای بلند شروع به صدا کردن پیرمرد کرد و از اون خواست که اون رو از مرگ نجات بده. همچنان که ستاره دست و پا میزد تا خودش رو روی آب نگه داره کوسه بزرگی رو دید که آب رو میشکافت و به طرفش میومد. هر لحظه نزدیک و نزدیک تر شد. برادریدن ستاره دهانشو باز کرده بود. در اون موقع بود که ستاره احساس پایان عمرشو کرد.
برای آخرین بار تمام قواشو جمع کرد و با صدای بلند پیرمرد رو صدا زد و ازش کمک خواست. ستاره با فریادهای بلند از جا پرید و خود رو مقابل معبد پیرمرد دید. فهمید که هنگام نیایش‌های طولانیش به خواب رفته و همه اون سفر شگفت‌انگیز رو در خواب دیده و رویایی بیش نبوده. بر روی تنش عرق سردی نشسته بود. گیج و مبهوت بود و در همین لحظه پیرمرد در حاله از نور فرود اومد. رو به ستاره کرد و گفت: ای جوان، من سرزمین عمر جاودان رو در رویا و خیال به تو نشان دادم. وقتی که تو از زندگی در اونجا خسته شدی و آرزو کردی که به زادگاهت برگردی تا بتونی عمر عادی داشته باشی و در زادگاهت بمیری، تو رو در دریا انداختم و کوسه‌ای فرستادم تا تو را ببلعه. اما آرزوی مرگی که داشتی راست نبود، چون در آخرین لحظه فریاد کشیدی و منو صدا کردی و ازم کمک خواستی. حالا بدون که یافتن آب حیات و داشتن عمر جاودان برای انسان یه آرزوی بیفایده و عبثه. بهترین کاریو که الان میتونی انجام بدی اینه که به سرزمین پدری خودت برگردی و تلاش کنی تا زندگی سودمندی برای خودت به دست بیاری. هرگز از یاد پدر و مادر و نیاکانت غافل نشو. همیشه در فکر تلاش و ساختن زندگی بهتر برای فرزندان خودت باش. بدون گونه خوشبخت خواهی شد و زندگی خوبی خواهی داشت. ولی آرزوی بیهوده گریختن از مرگ رو از سرت بیرون کن، چون از مرگ هرگز چاره‌ای نیست و حتی به دست آوردن چنین آرزوهایی خودخواهان است و خوشبختی به ارمغان نمیاره. اون پیرمرد مقدس بعد از گفتن این سخنان به یک بار ناپدید شد. ستاره در حالی که در فکر پندهای اون پیرمرد بود به خانه‌اش برگشت. او با فراموش کردن اون آرزوهای بیهوده گذشته کوشید تا زندگی خوب و پرباری داشته باشه و تا پایان عمر با خوشبختی و آرامش زندگی کنه. امیدوارم که خواب به چشت اومده باشه و از استرس شبانه دور شده باشی.